برای بافت این کیف من از کانوای کارتوپو استفاده میکنم. شما میتونید از کانواهای ضخیم، مکرمه پلیاستر تک سوزنه و 2 سوزنه یا مکرمه کتان هم استفاده کنید. برای شروع کار ما باید اول این رو مد نظر قرار بدیم که باید میخوایم ابعاد کیفمون به چه اندازه‌ای بشه. الان این کیفی که من میخوام ببافم، قسمت طول کیفم باید به اندازه 35 سانت برسه، یعنی طبق خواسته‌ای که مشتری داشته. من میام به اندازه 33 یا 34 سانت زنجیره میزنم. دقت کنید دارم به سانت میگم، نگفتم مثلا 33 تا دونه زنجیره. میام به اندازه 33 یا 34 سانت این رو من زنجیره میزنم. حالا با توجه به ضخامت نختون، مثلا اگر بخوایم به همین اندازه ببافین ولی با مکرمه پلیاستر 2 سوزنه اگر بخوایم ببافیم، باید به اندازه 33 سانت زنجیره بزنیم. قلاب هم دیگه متناسب با نخ و دست خودتون باید انتخاب بشه. خب من میام چون نخم تقریبا ضخیم هست، همون 33 سانت رو زنجیره میزنم. خب بعد از اینکه به اون اندازه مورد نظر زنجیره زدیم، دستمون رو روی آخرین زنجیره نگه میداریم. 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3. یه پشت قلاب میدیم، میایم روی همین جایی که دستمون رو روی پایه نگه داشته بودیم یه دونه بافت پایه بلند میبافیم به این صورت. دوباره یه پشت قلاب، روی زنجیره بعدی یه دونه پایه بلند. دقت کنید زنجیره بعدی اینجا میشه. یه دونه پایه بلند روی هر زنجیره ما میبافیم. دوباره روی پایه بعدی یه دونه پایه بلند تا قسمت انتهای رج، یعنی تا اینجا ما بافت پایه بلند رو روی زنجیره ها میبافیم. خب من روی تمامی زنجیره ها یکی دونه بافت پایه بلند بافتم. آخرین پایه رو که ما بافتیم باید 4 تا دیگه کنار این پایه ببافیم که مجموعش بشه 5 تا پایه داخل یک زنجیره. یه دونه بافتیم، 4 تا دیگه داخل همین پایه میبافیم. 1 2 3 و این هم 4. مجموعش باید بشه 5 تا پایه بلند داخل یک پایه. 1 2 3 4 5. حالا شروع میکنیم از این طرف بافت پایه بلند میبافیم. ببینید ما از این طرف بافت پایه بلند داریم، از این طرف هم باید بافت پایه بلند رو ببافیم. کلا بافت بدنه اصلی کیف با پایه بلند هست. خب این قسمت ها رو هم میبافیم تا برسیم به سر رجمون. خب من رسیدم به انتهای رجم. این قسمت رو هم باید مثل این طرف بافت 5 تا پایه کنار هم ببافیم. ما 4 تا پایه میبافیم، بعد به این 3 تا زنجیره‌ای که از ابتدا جدا کرده بودیم روی زنجیره سوم وصلش میکنیم. این نه، پایه آخر هم اینجا میشه. از اینجا شروع به بافت میکنم. 4 تا پایه رو میبافم. 1 2 3 و این هم پایه 4. حالا میام بافتم رو به زنجیره سوم با پایه بست به این صورت اتصال میدم. ببینید دو سر بافت ما باید به این صورت بشه. برای رج بعد 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3. این 3 زنجیره معادل با یک پایه بلند هست. میایم روی پایه بلند بعدی این 2 تا گندمی رو میگیریم و دوباره بافت پایه بلند رو میبافیم. روی هر پایه یه دونه. ما دیگه توی این رج افزایشی هم نداریم، یعنی از این قسمت های کار که ما رج قبل 5 تا بافتیم، اینجا رو هم روی هر پایه‌ای که داریم یه دونه بافت میزنیم، افزایش نداریم. ببینید به این قسمت ها رسیدیم، گفتیم افزایش نداریم. روی هر پایه یه دونه بافت پایه بلند.
خب این قسمت ها رو هم میبافین، این طرف رو هم کامل میکنین تا برسیم به این قسمت که ما باید بافت رو به 3 زنجیره وصل کنیم. به ابتدای بافت که رسیدین باید به 3 زنجیره روی زنجیره سوم با پایه بست قسمت رو اتصال بدیم. دوباره 3 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3. مثل رج قبل شروع میکنیم روی پای بلند ها رو دوباره بافت پای بلند میبافیم. هیچ افزایشی هم روی هیچ پایه ای نداریم و به همین صورت ما بافت رو میبافیم. چون از قسمت کناره ها هم دیگه افزایش نداریم، به این صورت بافت ما به حالت یک دیواره‌ای به سمت بالا میاد. حالا این رو تا اندازه‌ای که مد نظرتون هست به این صورت ببافین. یه رج رو میبافین کامل که شد، میایم به 3 زنجیره اتصال میدین، دوباره 3 زنجیره میزنید و کار رو شروع میکنید. ببینید عزیزان، من قسمت بدنه کیفم رو بافتم و این به اندازه 20 سانت شده. حالا ما باید قسمت وسط کار رو جمع کنیم که فرم و حالت پاپیون رو به خودش بگیره. ببینید از این قسمت به این صورت یک مقدار تا بزنید، بعد این قسمت پایین رو بیارید به سمت بالا، از قسمت بالا هم به همین صورت این رو یک مقدار به این صورت اول تا بزنید، بعد این رو به این صورت بیارید به سمت پایین به این صورت. بعد این قسمت وسط رو با کمک سوزن پلاستیکی و نخ همرنگ به هم می‌دوزید که این فرم و حالت پاپیون رو به خودش بگیره. به این صورت انتهای نخ رو گره بزنید. میبینید به این صورت میشه. بعد حالا میتونید از قسمت بالا هم به این صورت اینا رو به هم وصل کنید که کاملا سفت بشه. فقط حواستون باشه که حتما از قسمت وسط این کار رو انجام بدید که دو طرف بافتتون یک اندازه در بیاد. خب از سمت پشت اینا رو باید به هم وصل کنید. اول نخ رو میکشونیم به این طرف، خب حالا این قسمت وسط که اگر باز مونده رو نگاه کنید، به این صورت به اینجا وصلش کنید. ببینید این کیف ما یک کیف فانتزیه دیگه، به این صورت میشه. ما از این طرف و این طرف کیفمون میتونیم استفاده کنیم. خب حالا بعد نخ رو قیچی میکنین. ببینید به این صورت میشه. برای این قسمت وسط ما باید یک حالت کمربندی ببافیم و دور این قسمت وصل کنیم. برای بافت اون قسمت ما 11 تا زنجیره میزنیم. البته ضخامت نخ مهمه، پس باید به سانت زنجیره بزنید. ببینید شما به اندازه 5 سانت زنجیره بزنید. یه زنجیره اضافه تر اینجا دقت کنید. 1 2 3 تا زنجیره آخر رو رها میکنیم. 1 2 3 میایم روی زنجیره چهارم یه دونه پایه بلند میبافیم.
روی پایه بعدی یه دونه پایه بلند، بعدی یعنی روی زنجیرها شروع به بافت پایه بلند میکنیم. ببینید این 3 زنجیره هست، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10 تا پایه ما داریم. حالا 3 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3، کار رو میچرخونیم و شروع میکنیم روی پایه بلند های رج قبل دوباره پایه بلند میبافیم. ببینید اینجا ما 3 زنجیره زدیم که مربوط به این پایه هست، میایم از روی پایه بعدی یعنی اینجا پایه بلند رو میبافیم به این صورت. توی هر رج ما باید به اندازه پایه بلند های رج اول پایه بلند داشته باشیم. پایه ها رو بشمارین که کم و زیاد نشه که کارتون هم کوچیک یا بزرگ در نیاد. به این صورت. ببینید این پایه بلند رو ما روش بافت میزنیم، میرسیم به این 3 تا زنجیره. چون نمیتونیم روی 3 زنجیره رو بافت بزنیم، میایم مابین 3 زنجیره و پایه بلند یعنی وسط رو یه دونه پایه بلند میبافیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. دوباره 3 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3، کار رو میچرخونیم و شروع به بافت پایه بلند میکنیم. این 3 زنجیره مربوط به اولین پایه هست، پس دیگه اینجا رو بافت نمیزنیم، میایم از روی پایه بعدی به این صورت میبافیم. این رو تا اندازه‌ای که دور تا دور کیفمون رو یعنی این قسمت رو پر کنه به این صورت بافت میزنیم. خب ببینید من این رو بافتم، دور تا دور کیفم به این صورت قرار میدم و از این طرف دو طرف بافت رو باید به هم وصل کنم. ببینید این اولین پایه ما هست که همینجا نخ داریم، قلاب رو وارد پایه میکنیم و نخ اصلی رو از داخلش عبور میدیم. دوباره میایم روی پایه بعدی و یک پایه از روبرو. حالا با بافت پایه کوتاه یا پایه بست، هر طور که خودتون راحت هستین این قسمت ها رو به این صورت به هم دیگه وصلشون میکنید. ببینید این قسمت رو که وصل میکنیم به این صورت میشه. حالا ما یک تیکه بافت دیگه داریم که از این قسمت پشت وقتی بافتیم از این قسمت پشت ردش میکنیم و به این صورت از این قسمت زیر حالت پاپیون داره. خب من این بافت رو بافتم، بافتش راحته، پایه بلند به صورت رفت و برگشت هست، یعنی همین بافتی که ما برای اینجا بافتیم، منتها بلندتره. یعنی شما اگر مثلا پهنای کیفتون هرچی هست 7 سانت بیشتر باید براش زنجیره بزنید. الان کیف من پهناش 35 سانته، من 7 سانت بیشتر یعنی 42 سانت زنجیره زدم و به صورت رفت و برگشت این قسمت رو بافتم. بلندای بافتم هم به اندازه 9 سانت و نیم هست. حالا 9 سانت و نیم تا 10 سانت میتونید این قسمت رو ببافین. بافتش هم همین بافت هست، یعنی پایه بلند به صورت رفت و برگشت هست. این رو که وقتی بافتین از سمت پشت یعنی قسمتی که وصل کردیم باید داخل بافت ببریم. ببینید به این صورت میشه. از این طرف کیف هم به این حالت قرار میگیره. خب این قسمت رو هم ببافین و به کیفتون وصل کنید. میمونه بندهای کیفمون که ما باید بند رو ببافیم و به این طرف و این طرف کیفمون وصلش کنیم. برای بافتن بند شما حالا با توجه به جنس نختون یعنی ضخامت نختون باید یک تعداد زنجیره بزنید.
من 10 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. از همینجا میام کار رو گرد میکنم. دقت کنین. یعنی میام آخرین پایه رو به اولین پایه به این صورت با پایه بست اتصال میدم. حالا شروع میکنم روی زنجیره ها رو، روی هر زنجیره یه دونه بافت پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و این هم پایه دهم. دوباره شروع میکنم. میام روی اولین پایه‌ام که اینجا هست بافت پایه کوتاه رو میبافم. یعنی پایه بست دیگه نمیزنم برای اتصال. بافت به صورت اسپیرال یا همون دور بافی هست. حالا به اندازه تعداد زنجیرهایی که مد نظرتون هست شما توی هر رجه که میبافین باید همون تعداد پایه کوتاه رو داشته باشین. به این صورت که بافت بزنید کارتون گرد میشه و بند کیف هم بافته میشه. ببینید به این صورت میشه در اصل. حالا بندی که من خودم بافتم همین بنده، همون تعداد زنجیره، یعنی 10 تا زنجیره رو زدم به صورت دور بافی بافتم و به این حالت در اومد. حالا این رو تا اندازه‌ای که دوست دارین بلندای بندش بشه، بند کیفتون بشه میبافین. برای وصل کردن هم نگاه کنید این قسمت به داخل کیف به این صورت قرار میگیره و از سمت داخل به اینجا دوخته میشه. طرف دیگر رو هم به همین صورت، طرف دیگر رو هم میبافین. کامل وقتی کامل شد به این قسمت میدوزید. یه نکته اینجا در مورد قسمت انتهایی بند بهتون بگم. زمانی که شما بند رو بافتین و کامل شد این قسمت بالای بافت باز میمونه. ببینید این قسمت رو برای اینکه بافتتون بسته بشه از این پایه، این نخ آزاد شده رو از داخلش عبور بدین به این صورت. یک پایه از این طرف، یک پایه از این طرف و با پایه بست این قسمت ها رو به هم اتصال بدین که بند کامل بشه. بسته میشه این بند دیگه به این صورت. بعد از همین نخ میتونید بند رو به این قسمت کیفتون هم بدوزین. این هم کامل شده کیف ما هست. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشین. ممنون میشم که پست رو لایک کنین، با دوستانتون به اشتراک بذارید و کانال رو برای دیدن آموزش‌های بیشترمون سابسکرایب کنین.